به خدا خوش اومدید به اولین بازی کوارتر فاینال ناوی در برابر اسپلیت کلش آف تایتانز. مپ اول داستو که توسط تیم اسپریت هم پیک شده، ناوی سمت سیتی ساید. میریم برای پیستول راند. چاپر سمت لانگ لحظه پیک از اسموک خودش استفاده میکنه. اسموک کراس هست. اسموک اگه تو استریمای ما بوده باشید بارها دیدید این اسموکو. بسیار اسموک ساده و این کارآمدی که درصد خطاش هم بسیار پایینه. سمت بی خطا باز شده به سمت بام سایت. سه بازیکن خطا رد کردن. اسموک در هم پرتاب شده. بازیکن ناوی پشت اسموک کارشون بسیار سخت و دشوار. خطا رد میکنن به سمت بام سایت. جی ال سعی دارن فایت بکنن. فایتور هم میگیرن بازیکن ناوی. چه ریتیکی 4-2 چاپر و شیرو. بوم هم دراپ شده روی بام سایت و حالا باید دید آیا شیرو و چاپر میتونن راندو زنده بکنن یا خیر. چه ریتیکی کرد ناوی قبل از اینکه C4 پلند شه. بام سایتو ریتیک کردن. چاپر موفق یک از فرک‌ها رو برمیگردونه. 30 ثانیه زمان. اسپریت شانس اینو داره که دوباره بام سایت رو از آن خودش بکنه و بره برای گرفتن پیستول راند. چاپر کماکان در انتظار اینکه شیرو از راه برسه. شیرو موفق هم هست. خود شیرو واندرفول خط باز میکنه. چاپر حذف میشه. 10 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده. شیرو زیر فشار سنگین و بازیکنان ناوی موفق هستن توی گرفتن پیستول راند. But NAVI going to be incredibly happy taking that CT pistol. No bomb plant though means Spirit are not going to be able to buy here in the second. Where's the protection from Team Spirit though? How's JL allowed to do this? I don't see. I mean, if there's a flash thrown, maybe someone behind Big Box was just a little bit blind. It might have just been جالب ریتیک شد بام سایت. Kind of get in here before the bomb gets planted without any real resistance. That's head scratching to me. Yeah, Donk with some missed block shots. آجرشیا بابا بنازم قربونت برم. مرسی واسه $3 یا ناوی. خیلی مخلصیم. مرسی هستی بابا. هستی یه فلش سمت وسط. چاپر در نزدیکیه. در پوزیشن خوش رو حفظ کرده. واندرفول یه تریگر میزنه یا نه؟ بزن والبنگو مصطفی. بزنی خورده. همون رو بزنی خورده. بزن. ای بابا بزن اون موس و فشار بده. لاناتی. واندرفول که بیاد عقب‌تر. سه بازیکن در نزدیکی وسط. سرعت بازی رو بسیار آوردن پایین بازیکن اسپریت. ایما با این پینا این سمت شورت. یه پاپ فلش برمیگرده. حالا خطو باز میکنه. فلش شد. یه ذره زود سرشو برگردوند. واندرفول سریع سعی داره بیاد روی بام سایت. الکسی بی هم اونجا حضور داره. خطو رو باز کردن. واندرفول کاری از پیش نمیبره. الکسی بی سعی داره دیفنس بکنه. جی ال میاد برای کمک. خود جی ال تریپل کیل برای این بازیکن و امتیاز دوم به سود ناوی. سلام بچه همگی خوش اومد. When you see how Bit's been playing, like starting like what 2 or 3 months ago, and then you realize, then you recognize as well that EMA has shot up as well these past 1 to 2 months. EMA was what the 3rd rated player of the group stage here at ESL Pro League as well. آخریه چه جالب زد. بریم راند سوم با راند تیم اسپریت. واندرفول روی سنایپ خط بوست وسط رو نگه داشته بود. یه نید بسیار زشت از بیت. نید قرار بود بریک کنه که واندرفول فرک بزنه ولی خب نیدی بود که فیل شده توی جهت درستی نرفت. واندرفول تغییر پوزیشن به سمت شورت. C4 لانگ رو پرتاب میکنه. ایما یه لحظه اثبات میکنه بازیکنان رو. بازیکن اسپریت حالا سرعت رو جاشن کار قرار داده. خط رو باز میکنه. ایما الکسی بی خود ایما دابل کیل. شات رو هم زده. نمیتونه کار تمام بکنه یا نه. اتفاق نیافتاد. ماجیکس 2-3 بیت جو حضور داره. دفاع مستحکم و حالا زانتیک سمت وسط. اسموک رو
پوش داده و شانس اینو داره که بازیکنان ناوی رو سورپرایز بکنه. یه میس زشت از واندرفول، اما جیل رو جا حضور داره کار رو تمام میکنه و باز هم ناوی موفق به گرفتن امتیاز. 3-0 نتیجه بازی تا به اینجای کار. این بازی بچه یه جورایی اوکراین ورسس روسیه است، یه جورایی. فلگ ناوی الان رو اوکراین نیست، ولی خب درخواست اولین تاکتیکال تایم اوت برای تیم اسپریت. درخواست شده تا چاپر بتونه کمک بگیره از کوچ این تیم. I do buy in with what you're saying though, Jason, about this potential Navi, you know, 2 برای ادامه کار راند چهارم پیستول آرمور بای تیم اسپریت در برابر سمفور ایوانستان در دستان واندرفول و جی ال روی ای کی. حالا وزیر ارتباطات یه لحظه جوین سرور داد. ایما سعی داشت توی مولی شیطنتی بکنه که اتفاقی نیفتاد. چاپر بیاد جلو. صدای عجیب و غریب از آیجیل تیم اسپریت. Yeah, I think you especially now that B tunnels is smoked out by the defense, you gotta do something during this period, right? And that smoke kind of سمت وسط فکر میکنم اثبات کرده باشه حداقل یک نفر رو روی عجب حرکتی زد اونجا، چه میس قشنگی گرفت از واندرفول. میس موومنتی. منتظر. حالا خطا باز میشه به سمت بام سایت. جیل سعی داره حواسا رو پرت خودش بکنه. بیت میشه یک فرق نصیبش نمیشه. جیل هم کارشو تمام میکنن. ایما دابل کیل برای بازیکن. تریپل کیل. ایما اجازه گرفتن بام سایت رو نمیده به تیم اسپریت. اشتباه هم تیمیاش رو جمع و جور میکنه. دانک بخاری دستی رو بغل کرده. They got another gun round coming up to give it a shot. This one I just think not the weaponry, not the resources. You know, obviously that happens in a gun round. You get a couple players. راند پنجم با ایران بعدی تیم اسپریت 4 اکی تک اسنایپ در دستان شیرو. زانتیکس هم هنوز موفق به گرفتن فرگ نشده. ماجیک سعی داره سرعت رو چاشی کار قرار بده. خطو باز کرده به سمت لانگ پشت اسموک. کنترل لانگ رو در دستان خودشون قرار دادن بازیکن اسپریت. بازیکن ناوی اما کمی پسیو تر دارن بازی میکنن. 2-1 بازی دادن. 2-2-1 اتمانه پوش بدن سمت شورت. این کار رو ایما داره انجام میده. زانتیکس پشت ایکس باکس. بیتس داره میاد جلو. میاد توی کراس زانتیکس. حالا باید دید که ایما کارشو تمام میکنه. نه بله اتفاق میفته. چاپر پشت کار. ماجیکس در نزدیکی بام سایتس. کار ناوی کمی سخت است توی این پوزیشن ها، مثلا واندرفول خیلی پوزیشنش واید هست. موفق اما هست تو گرفتن فرک. چاپر ترید رو انجام میده. 3-3 40 ثانیه زمان. جیل از راه میرسه برای کمک. شیرو نمیتونه شاتو لند بکنه. جیل دابل کیل برای بازیکن دارکروم بام سایت. تک به 38 ثانیه زمان. نفر اول شکار میکنه. نفر دوم رو هم میزنه. دابل کیل برای دانک. میره برای فایت با ایما که ایما موفق هست تو کلاچ تک به تک. And keeps 5 locked in. Dust 2 still flawless. Again, the Romanian rock here for Navi, keeping them in this game. همچین کستی رو هر جای ایران پیدا کردید بیاید بگید بابا. Huge impact rounds from Ema. And this is one of the things that like makes me feel like Navi is going to have the edge in this series. We talked about it a little bit on the podcast for the pre-show. When you look at the way Ema is playing right now and JL's playing right now and Bit is playing right now, there's more production out of those 3 riflers than when you go over to Team Spirits like Zontix and Magix. ران ششم شیرو اسکات باز هم فورس هستن بازیکن اسپریت.
5 هیچ نتیجه بازی تا به اینجای کار مالی خودش استفاده میکنه با ترکیب یک فلش که میاد جلوتر. سرعت بازی رو کم میکنن، سعی دارن مپ رو کنترل بکنن، هرچند که تمرکز بیشتر بازی داره به سمت بی و وسط کشیده میشه. خط لانگ رو خیلی پسیو نگه داشتن ماجیکس و شیرو. علاوه جامپ وسط رد میکنه نفر اول. بیت اونجا حضور داره با MP9. یه میس زشت از واندرفول. چاپر کنسل میکنه اسمو که وسط رو برمیگرده عقب. بیت از مولی خودش استفاده میکنه، بازی رو تغییر جهت میده به سمت بام سایت بی. خطرناک بی. چقدر والمنگ دمیج خورد بیت. Great reactive utility from NAVI just to lock him in and make sure there was no B split come in this direction. And look at the protocol as well. They've even slid the AWPer over to the B. دوباره تغییر جهت میدن. باز هم به سمت وسط. ماجیکس در نزدیکی شورت با یک فلش خطو باز میکنه. بیت هم اونجا حضور داره، آیتما داره پرتاب میشه. الکسی بی نمیتونه کاری ازش ببره. ماجیکس دابل کیل. بیت کباب شد. بله باربیکیوت. واندرفول و جی ال باقی موندن که باید برن برای سیف کردن گان هاشون و به این ترتیب اسپریت موفق خواهد بود تا لحظاتی دیگر نخستین امتیاز رو برای خودش توی اسکوربورد ثبت بکنه. ماجیکس تو فرگ سنگین زد اومدن تو. Yeah, it felt like NAVI were trying to cook something in middle, right? They were attempting to re-swing back. واندرفول فیلم بردار مجالس ختم و عروسی سعیداریگان خودش رو سیو بکنه باش به 14. بیشک میتونیم به عنوان بهترین اسنایپر از در عقب و بهترین فیلم بردار مجالس انتخابش کنیم. توی HLTV آوارز باید بیارن بذارنش پشت دوربین. قطعاً بهترین تصویرها رو میتونه ثبت بکنه. و بله تکتیکال تایمات کلکلی ناوی. تکتیکال تایمات کلکلی ناوی بلید میاد که کمی اطلاعات بیشتری در اختیار الکسی بی و دیگر بازیکن‌های ناوی قرار بده. حالا نقشه اینو داشته باشن که نخوان تیم اسپریت بیشتر از این راند بگیره. راند هفتم بازی 5-1 نتیجه تا به اینجای کار به سود ناوی. This could be the swing round. This could be Spirit's vault back into the game, but it's not going to be easy. What do we got? Shiro. روی استایپ. Toe to toe with Wonderful, but Wonderful. neither see each other. خیلی سیف خط همدیگر نگه داشته باشن، همدیگر رو نگه داشته بودند و سنایپر. یه بریک نتیجه به همراه نداره. بازیکن پخش شدن توی متن. سمت وسط یه بریک. واندرفول موفق. بله فیلم برداره و عجالت حالا موفق میشه اوپنی فرگ بزنه برای ناوی. دانک سمت وسط. یه نید خیلی خوب. دانک تقریبا نیمی هست توی خودش رو از دست داد. تقریبا به سمت شورت اسمو که خودش استفاده کرد. ایما داره میره به سمت لانگ جایی که همتیمیشنی الکسی بی خط نگه داشته با MP9. So you can only guess where the other two are. You know, someone's got to be playing over towards B, and
assuming there's that long control. پاپ فلش Team Spirit now have a read باز on میکنه where they want to زانتیکس. go. Bomb starting to make its way اما in behind Zontix. پوزیشن But are we اکسبی gonna see a 2-2 split? Or are بد we going نیست. somewhere اگه else? شاتو بتونه لند کنه میتونه فایتو بگیره. خصوصا اگر زانتیکس بخواد تنهایی بیاد داخل. 3 بازیکن تغییر جهت به سمت شورت. ایما به بام سایت حتی سیف نگه داشته. دانک نفر اول انتری فرگر تیم اسپریت با چندین آیتم سعی دارن خط رو باز بکنن به سمت بام سایت. توی باز کردن خط که موفق هستن. حالا خط رو باز میکنه ایما نمیتونه شاتو لند بکنه. چاپر موفق تر کنترل بام سایت از دست رفته. الکسی سعی داره کمی اگریسیو تر بازی بکنه که زانتیکس دستشو خونده بود و باز هم اسپریت موفق هست تو گرفتن امتیاز. ناوی نتونست حتی گرفتن اوپنینگ فرگ. ادامه راندو جمع و جور بکن. ایما به نظرم ایما اگر راست فایت میداد میتونست موفق تر باشه. زانتیکس هم اسنایپو ریکاور کرده. خطرناک که لحظه جیل روی اسنایپ. بله جلال آل احمد حالا تصمیم گرفته اسنایپ بزنه برای ناوی. آخر زمون شده. بازیکن اسپریت هنوز که اقدام نکردن برای هانت. و این هز امتیاز دوم به سود این تیم. And we'll see what they end up going for. But well, we got a game. That's what it feels like now. A game. Nice strong start for Navi, but a couple of confidence boosting rounds for Spirit. A couple of cleaner rounds as well. How did Chopper get that op kill? Did he just come up and peek him down the same exact pathway? I think he uncrouched. God bless. 5-2 ناوی باید بره برای سیو. واندرفول و بیت سنایپر و رایفلر بقیه بازیکن‌ها سیو کردن. شیرو رو نگه داشته. دارن میان داخل به سمت بام سایت بی. میتونه آیا شاتر رو لند بکنه؟ نه. کنترل بام سایت بی خیلی سریع از دست بازیکن ناوی خارج میشه. اسپریت امتیاز سوم رو هم قطعا خواهیم دید برای این تیم. دیگه ریتیک نداره با این وضعیت اکونومیک. Okay. چاپر building some momentum on this T side. Chopper can now start feeling the flow of the game. Now can start having some ideas coming through, some different ideas. شیرو هم داره از راه میرسه. احتمال داره که بخوان اگزیت فرگ بزنن. See if Navi can put a stop to things. Money will be interesting for Navi, but Bit in Wonderful, as long as they keep these weapons, which they should, can both drop M4s over, so should be another full strong buy for Navi. بالتازار جیگر تو برم من. مشی قربت برم. مرسی واسه یه دونیت. مرسی واسه انرژیت عزیزمی. عشق منی. خوش اومدی به استریم. مرسی واسه دونیت. جیگر تو برم. یه همشی سوراخ. آره والا. علیزا مرسی برای دونه. داشته رو باندرفول اساس کن هستیم. رخ دختره. خیلی نگوزی کن رخ دخترن. ماجیکس رو دیدی؟ 2 round lead. ماجیکس رو ببین دفعه بعدی. Here we go. A chance for Navi to come back in. Wonderful has his AWP. That's going to be heading over towards long A. 3-man team. اخترافته با 2 امتیاز. ناوی دوباره انفورا رو بر میگردونه به بازی. جیل تنها هم از روی بام سایت بی. اسنایپ هم پس میدن به شیرو. Spirit slow and steady. Even if they want to end B, they have to give the illusion they're going somewhere else first. So lower util coming in. Donk again risking it on the cross. He's playing very confident, but yet to get truly activated in this map. 3 and 6 for Donk. Burning all his util here. Pushing back Navi. So he thinks. سرعت بازی رو کم میکنن. جیل کماکان روی بام سایت یه لحظه فایت رو اینگیج کرد اما نتونست تبدیلش بکنه به فرنگ. بازیکن اسپریت هنوز پشت آپر تانل وایستادن و هم به نظر میرسه که بخواد باز هم
حرکت بکنم به سمت بام سایت بی. جیل در ارتفاعات، مولی از راه رسیده. بیت روی بام سایت سمت وسط چاپر، او هم نمیتونه کار اصلیش ببره و شیرو تو موقعیت تک به 5 قرار گرفته. این بار یا دیفنس بسیار سنگین از بازیکنان ناوی توی بام سایت بی نشون دادن که نه، این بار دیگه سمت بی بیاید از این خبرها نیست. No one's opening mid, no one's like trying to fight Donk. Navi was set up in their setup from the start of the round to the end of the round. No one ever had to move. They would double B, they conceded middle. The Molly didn't push anyone back off پایان راند. شیرو. They played Jail and Bit both pretty dedicated inside the B bomb site a lot of this half. And even when Jail shifts out, he's coming back in just to check in on Bit, you know, pretty frequently. So they're very aware. I think the team spirit's going to try and kind of force their way into this B bomb site a number of times. Jail and Bit made that look easy, but a lot of it comes ششم رو از آن خودش بکن. It forces him to push forward in front of it as well, and the flashes did absolutely nothing, as you said, to JL on that boost box. And it disjoints the fourth player who can't go for any kind of trades, who can't be involved in any of the fights. A second timeout used by Spirit to talk things over. NAVI are getting really involved with the new short box as well. They keep having pretty strong short setups and then having someone with their head down ready to pop up at a decent moment when the CT play takes contact. It's pretty interesting because I don't think there's too many teams that have adapted to the map change yet. So keep an eye out for that if Spirit try to come up short once or twice more. You have to imagine they'll go back to it. I wanted to flash mid. I swapped by mistake to pistol instead of gun, and then he missed all bullets. And then I shot him one bullet from his lock. Yeah, I dicked him twice with DSP. Okay. شبیه هندیان میزد. Don't do tell me what to do. چاپر رو اسنم حرکت به سمت لانگ. آیا میتونه سورپرایز بکنه کسی رو؟ خیر اجازه این کار رو بهش نمیدن. محسن عشق و فرهاد عشق نکردتم. مشی هستی فدای شم. مرسی واسه قربونت برم. دانک سمت وسط بیت کمی میاد عقب‌تر. فلش دیگه تو اسموک امتحان میکنه. بالا اسموک هم گپ هست که بخوان اسنایپر فایت میکنه. چه کولیه جذابی. سریع هم جواب میدن اما خطا جا به جا شده. واندرفول حرکت به سمت لانگ. دانگ سمت شورت به دنبال شکار، به دنبال اشتباه، به دنبال هدشات. اما بازیکن اسپریت برمیگردن عقب. 50 ثانیه زمان آماده هستن که جلوی وسط از آیتم های خودشون استفاده بکنن. دو اسموک سمت وسط حالا پرتاب شده. چاپر بازی کردن. بیت اومده بیرون. خطا نگه داشته. بیت موفق هم هست اما بازی داره به سمت مامسادی بیکشیده میشه. جیل ببینیم میتونه کارسازی بکنه. الان جیل بیت هم از راه رسید برای کامک. چقدر قشنگ نوی این راندو بازی کرد. شیرو هدشات سنگین. 10 ثانیه زمان باز هم میخواد اینگیج بکنه. 7 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده و بیت اینجا خط رو باز میکنه. کارش رو تمام میکنه. ناوی موفق است به گرفتن امتیاز. وای چقدر قشنگ برگشتن سمت بام سایت بی. سلام آیاز. آره مهندس. آره خیلی هاشون اینجوری هم دیگه. متاسفانه بد که روزمونه شده. چطوری حسین؟ JL, letting them know. Why are you coming to my bomb site, dude? Have you not learned Wonderful. your lesson yet? He did get knifed out of spawn, نگه داشته بود چیزی نصبش نمیشه. آماده هست That's all right. It's بیت just برای he decided to play with a handicap in this round. break. They might need it, yeah. Another break. یه بریک شاتو لند میکنه مستقیم. موفق. واندرفول. ترکیب واندرفول و بیت ترکیب خوبی شده سمت وسط. اما ایما خیلی سریع دانک چه کارش میکنه. خطو باز میکنه به سمت بام سایت. واندرفول اشتباه از این بازیکن تو ادامه کار. الکسی بی. بله الکسی بی حالا کسی که در برابر
دانک قد علم میکنه اما کنترل بام سایت رو از دست دادن. یه مولی پرتاب میشه جیل به پلنک سنگین. مولیا جالب نبوده روی بام سایت، خیلی راحت رو پلنس میکنه. جیل خودش استفاده میکنه سمت شورت اما ترجیحاً میره سمت وسط. شیرو روی اسنایپ. ادوانتیج در دستان اسپریت هست برای گرفتن این راند. فکر میکنم آمار الکسیبیو داشته باشه سمت لانگ. چاپر حتی وسط رو نگه داشته. دو بازیکن هم دارن خطا رو باز میکنن. کار کمی داره سخت میشه. بیت موفق هست تو گرفتن اولین فرک. حالا دارن فاصله کمتر میکنن که ناوی موفق هست اما آیا میرسن برای دیفیو؟ گرفتن ریتیک سنگین. ریتیک سنگینی بود. 3 به 3 اسپریت فرک نزد. جعبه 2 گیگابایتی به کار ناوی اومد. جیل رفت روش. زانتیکس عجب فیکی خورده. چطوری سجاد؟ سلام ویروس. شیرو روی بوست. ایما سمت شورت اگریسیو. Seems like they're having like a really hard time actually activating Donk in any kind of way. He's getting Xbox whenever he wants it. He can get up catwalk but اول رو حالا اثبات میکنه اما خطرناک. دانک از موقعیت استفاده میکنه. اشتباه ایما. تایم خیلی آنلاکی آورد. ایما این رو واقعا بچانسی آورد. اوپنینگ فرانک در دستان تیم اسپریت. دانک موفق. یک نید یک بریک. Don can try and crack open a bomb site. He needs to right now. And again, Navi, I feel like JL, every single time, a different position, they're not going to be ready. یا سمت بی شانس ناوی خیلی بیشتره واسه گرفتن ران. اتفاق داره میفته. 3 بازیکن دارن میان جلو. خطا باز میکنه جیل تو ادامه کار. بیت هم موفق. 3 به 2 میکنه روند کار. واندرفول خط وسط رو نگه داشته. باید ادامه بده گرفتن خط وسط. شیرو اومده بیرون. الکسی بی هم در نزدیکی وسط حضور داره. دو بازیکن اسپریت برمیگردن داخل تانل. C4 رو از دست دادن. الکسی بی آهسته آهسته او هم داره نزدیک میکنه خودش رو به هم تیمی‌هاش. روی خط سنگین باید نگه داشته باشه واندرفول. بله خطو نگه داشته. هرچند این خطی ذره ریسکی هم هست. دارن میان جلو. واندرفول نمیتونه شاتو لند بکنه تو ادامه کار. فشار سنگین داره تحمل میکنه. شیرو حالا تک به تک. آیا میتونه راندو بگیری یا نه؟ الکسی بی اجازه این کار رو بهش نمیده. ناوی موفق هست توی گرفتن امتیاز. احتمالاً باشیم. آره خب میریم برای شروع نیمه دوم. دو بازیکن خیلی سریع سمت وسط خطا رد کردن به سمت لوور. جی ال دابل کیل. خیلی سریع خیلی دقیق محکم استوار. نابود شد تیم اسپریت توی لوور تانل. اما هنوز هم تموم نشده. 3 به 5 تیم اسپریت با USD ها اگر تو فایت های مثلا لانگ رنج برن شانس این رو میتونن داشته باشن که کامبک بکنن. ایما آمار یکی از بازیکن ها رو داره. مجیکس هم در نزدیکی شد. مجبورشن برگردن به سمت عقب در کنار چاپر. مجیکس شات رو خورده. حالا میرن برای پرس بازیکن ناوی. خطا رو سعی دارن رد بکنن. فایت های 2 نفره. ایما جیل تریپل کیل برای این بازیکن. جیل تشنه است. 4 گوله بیشتر توی خشابش نیست و ریلود میتونه بیاد برای گرفتن فرگ آخر. زانتیکس سعی داره فایت بکنه با جیل. موفق هم هست. بالاخره جیل رو متوقف میکنه تو ادامه کار. یه شاتی هم میزنه به واندرفول. خطا رو نگه داشتن بازیکن ناوی. آیا میان برای شکار نفر آخر یا خیر؟ No surviving this one. It's NAVI on 10 rounds.
سانتیکس روی بام سایت هنوز بازیکن ناوی در انتظارن. بیتا از راه رسیده، حالا خطا رو باز میکنن. ایما موفق و ناوی 20 راند از آن خودش میکنه. بیتا انکر بازی میکنه، انکر فلنکر کم لرکر هم بازی میکنه. کلا پلیر سمیه، خیلی تایمینگا دست تایمینگای بازی خیلی خوب دستشه. شبیه راپس بازی میکنه یه ذره، ولی تمیزتر. راپس دیگه خیلی دیرتی بازی میکنه. بخوای حساب کنیم مثلا راپس یه ذره تکتیکایی که استفاده میکنه قشنگتره، بیت شوتینگش بالاتره. 10-3 نتیجه بازی تا به اینجای کار. راند 14 فول ایکو تیم اسپریت، امتیاز 11 رو هم گمبل رو کنن. او گمبل کردن رو بام سایت بی. 4 بازیکن استک کردن روی این بام سایت. I respect the goal to go for an eco here. It's a hard call to make. It's a very hard call to make. But it is, I would say, the right call if you actually want to believe in coming back in this game. I don't think scouts and 5-7 armor would have won this round. درستی رو انتخاب کرده برای حرکت. عجله هم ندارن. الکسی بی آساسه داره خط رو رد میکنه، در کنار هم تیمیاش واندرفول داره لرک میکنه برای هم تیمیاش. خط داره باز میشه سمت وسط. واندرفول زیر فشار سنگین خیلی سریع فرگ رو ترید میکنن و جلیلی که ریکاور شد نیدیم بنگ. یه فلش دیگه هم چاشه کار قرار داده میشه. دانک روی جلیل، خطرناک هست اون جلیل. میتونن بیشتر از اینها فرگ بگیرن. الکسی بی سرعت رو چاشه کار قرار نمیده. دانک برمیگرده عقب در کنار هم تیمیاش، سعی دارن یه دونه جلیل رو حفظ بکنن. But this is the one opportunity for Spirit coming up right now. This is a crazy level of domination that I don't think anyone expected coming into today. 11-3, and Team Spirit have this one round to get started. It's got to be a massive comeback. ادامه بازی تصمیم گیرن اجازه بدن که گاناشون رو سیو بکنن و ناوی موفق است به گرفتن امتیاز 11. No up just yet for Shearer. That's the next hard part, but that's kind of what Hugo is touching on with the Galil as well. Like that Galil is an extra piece of cash later on in this half that can help Team Spirit if they do get this comeback underway. That's going to be very useful down the road. If they win this round, he can buy all. راند 15 حرکت ناوی به سمت لانگ. الکسی بی از فلش خودش استفاده میکنه. زانتیک سعی داره خط رو رد بکنه. واندرفول متوقفش میکنه. ماجیکس اونجا حضور داره در نزدیکی بازیکن‌ها، موفق بشه فرگ رو بگیره. شیرو همونجا هست. ماجیکس خط رو باز میکنه، موفق توی افاد. یه فلش دیگه الکسی بی نمیتونه فرگ رو بگیره و حالا جلال. Navi's supportive util just didn't blind him enough, just didn't hit the right spots, I guess. جلال توی موقعیت تک به 3. So when they came around the corner to dispatch that second player, Magic's against the wall. Shiro is the one popping up to take the fight. اگه بگیره بازی تمومه. اگر این تک به سر رو بگیره جلال. JL going to start moving up long. He's crawled right past a smoke for the cross. They've given him everything. They have to group and play Frank خالیه now. که Do it on long. در درجه This is terrifying. تیم رو JL's been given. He's not going to be ready for it. Oh my goodness! Dog wasn't ready for that. جلال یه وان تپ تر و تمیز. چه کسی هم وان تپ زد. دانک سمت لانگ، باز هم جایل موفق. حالا تک به تک اما باش به 10. چاپر نید، چاپر دنده به دنده. چاپر نتونست رادو بگیره. JL تک به 3 و کلاچ میکنه این بازیکن. ابو جلال کارو در آورد. بست رب شهدا و صدیقین. چقدر سنگین زد فرگو. اینجا رفت واسه وان تپ اول. ادامه کار اینجا ماجیکس چه ویفی داد و چاپری که نتونست با HP 10 اگه بهتر کلاچ بکنه. اینجا وان تپ رو میبینیم. دانک اوفه دانک رفت برای مراحل بعدی زندگیش. کیه که باورش بشه توی تیم اسپریت. Unbelievable scenes.
here at ESL Pro League. میگم دیگه این بازی بچه‌ها اسپریت ناوی نیست، یه جورایی اوکراین روسیه است. خیلی کلکل سنگین تر از کانتر استرایکه. اینا الان به خونه هم تشنه. Just a chance to play one shot. ایما اسمونی خوش استفاده میکنه سمت شورت. JL absolutely locked in, goes back to holding the B push in this round. JL 19 تا هم فرگ زده توی این بازی. از اون بیت هست 14 فرگ. از بگو شورت رو رفرش میکنن. شیر رو روی WP. اوی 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 گلو از بغل گوش زانتیکس رد شد، اما شیرو هم اینجا حضور داره. جیل اگر بخواد بیش از حد شیطنت بکنه اسیر اسنایپ شیرو خواهد شد. جیل از مالی خودش استفاده میکنه. مالی جالبی نبود. شیرو چاپر ای وای من دانک ماجیکس ادامه کار پرتاب بشه. دانک سعی داره فرار بکنه. شانس آورد که بیش از حد دمیج نخورد. دانک فکر کنم اسپاتش کرده باشم. داره خط رد میکنه به سمت بانسا. الکسی بی موفق. دانک باز هم فرک میزنه و کباب شد. زانتیکس موفق. حالا الکسی بی با HP 3 تو موقعیت تک به 2 در برابر 2 فول HP. شیرو هم داونگرید میکنه به ایکی. الکسی بی آیا میتونه راند رو کلاش بکنی؟ آخر این بار دیگه اجازه کار رو بهش نمیدن. رد اچ پی و تیم اسپریت موفق توی ریتیک. have a thought about taking their own map pick now, but NAVI, the domination, بعد the که shots, یه رو بعد از یه رو به تقریبا یه رو 20 دقیقه هر مپ That's twice though that Team Spirit has done a good job on the defense though of having 3 players at the point of attack, right? Previous round it was out towards long where Shiro helped them out from car. This time 3 players on catwalk kind of puts Navi in a situation that they didn't expect. Yeah. And I think at this point when it's 4-12 you are kind of scraping the bottom of the barrel for some پوزیشن positives. شورت تیم اسپریت خیلی خوب بود. واقعا خوب بود. Shiro being able to keep the op into the next round as well. 12-4 ناوی یک امتیاز دیگه میخواد تا کار رو تمام بکنه. ایران هم اولیکو حتی دیزرت آوردن توی رانز در دستان ایما و JL. اسپریت شانس خوبی داره که امتیاز 5 رو توی اسکور برای خودش ثبت بکنه. Might just be a little fake timeout, a little breather for the IGL to give some thoughts moving forward. Yeah. How do we close it? What do we do? اشتباه نکنید دوستان. اول بازی گفتم. A bit of an aggressive lurk, re-clearing the other side of the map as well. علی ESL 14 مرسی واسه سونید. اما فردا چیکار کنم تو کانتر بهتر شه؟ این سوالی که پرسیدی داداش من واسه شاگردام سر این یه سوالی که پرسیدی 5 جلسه فقط همین یه سوالت اینو کردم. ولی خب سعی کن دسمچ و این مپ بیشتر بازی کنی. امیر حسین چطوری؟ سلام علیکم. ببینید بچه‌ها ناوی کلاً نماینده اوکراینه. شاید پلیراش هم اوکراین نباشن ولی تو طول تاریخ درصد زیادی از پلیرهای تیم یکی که اوکراینی بودن. خب بعد باشگاه هم مثلا توسط اوکراینی‌ها تأسیس شده. چه وایپ اوت. و اینکه همین تیم CS-شون هم تا برهه زیادی ترکیبی از اوکراینیا و روس‌ها بود. تا اینکه حالا مثلا داستانا پیش اومد که بعد دیگه مثلا الکترونیک و اینا کنده شدن رفتن. اما با اینکه الان فلگ اوکراین رو نداره ولی به عنوان تیم اوکراین میشناسن ناویو همه. تیشرتشون همون رنگ زردش همون زرد پرچم اوکراینه. اما میریم برای راند 18 هم. 4 AK اسنایپ در اسان باندرفول، اونور هم 3 M4 AK در اسان دانک و اسنایپ در اسان شیرو. ایما الکسی بی در نزدیکی ایکس باکس 4 بازیکن دارن بازی میکنن سمت وسط.
واندرفول آماده برای چه پاپ فلشی، چه پاپ فلش. اگر کسی اینجا بود فاتحش خونده بود. یه نید خوب، یه نید سنگین، 40 تا دمیج به ایما. ماجیکس باشه در لانگ میرن برای ریکاوری کردن C4. یه شات دمیج سنگین. زانتیکس دیگه هنوز زنده است. بیت آیا چک میکنه سمت چپش رو یا خیر؟ نیاز به یک فلش هم چند داره، اما ماجیکس نتونست فایتو بگیره. بیت خط رد میکنه، حرکت آغاز میکنه به سمت لانگ. یه فلش نه چندان جالب، سرعت ناوی کم میکنه. فلش تو ادامه کار. واندرفول موفق. بیت یه فرقی دیگه برای این بازی کن. الکسی بی از راه میرسه برای کمک. شیرو تو موقعیت تک به 5 با اسنایپ. خیلی کار سختی و پیش رو داره، تقریبا غیر ممکن. شیرو حتی داره باز میکنه، شات اولو لنز میکنه. شیرو چه دمیجی میزنه بهش. جیل و کارشو تموم میکنه. ناوی موفق توی گرفتن مپ اول. مشتبه وصلش کن. به خدا در خدمت شما عزیزان هستیم با بازی بین دو تیم اسپریت و ناوی. این بار میراژ مپی که توسط ناوی پیک شده. بریم برای پیستول راند. بیتس سنیکی پیکی رد میکنه به سمت راست. یه پاپ فلش تر و تمیز از چاپر که نتیجهش میشه فرست بلاد بازی. 4-5 خیلی سریع الکسی برمیگرده که C4 رو ریکاور بکنه. حالا کار ناوی سخت شد. شیرو دانک هر دو بازیکن اگریسیو از جلو خط پیچ رو نگه داشتن. بازی جوام است. I guess with Glocks in hand, it doesn't feel that bad, but if you think that they fortified it, which we can see they definitely have, it's going to be tough to break. So, Alexi thinking better of returning to the A-bomb site. Still, 2 players to deal with, Magix and Zontix. 50 ثانیه زمان. ماجیکس از روی ون خط همچون نگه داشته. الکسی بی میره برای پرتاب آیتم. حالا خط باز میشه به سمت بام سایت بی. فلش هم چاشنی کار برداده میشه. دو بازیکن رو دارن سمت بنچ. بالاخره موفق میشه زانتیکس تو لند رو کنه در کنارش. ماجیکس رو داره. الکسی بی اومده روی بام سایت. فشارا رو بیشتر میکنن بازیکن اسپریت. سعی دارن دیت هم ندن و دانکی که از راه رسید و کار رو تمام میکنه تیم اسپریت. موفق توی گرفتن پیستول راند. جیتو که بعد این بازی در از تایمش بکنم ساعت 9. Didn't panic, just kept tapping away. Very, like it kind of, he is the epitome of a unpanicked player. He seems like a very calm guy. It was like Happy Gilmore, just, give it a little tappy. I'd say that's the opposite of an unpanicked player. Get in your hole, ball. Don't you want to go home? There we go. That's what you need. But yeah, you definitely need دوم ناوی. Because this is a huge match. Today is maybe going to deliver more than the grand final, but we'll get to that. Two big games, 50 و دیزر در اصلا الکسی بی. Watching at home, and then you're going to have Team Liquid versus G2 a little bit later. سپات میکنه ماجیکس میاد عقب. روتیت انجام شده. زانتیکس همین خودشو نزدیکتر میکنه و تمرکزها رو برای مدتی میذارن روی بیافت. We just had Josh with Alex going over some of the things that we can keep in mind for Navi's Mirage and the way that Alexi's going to be looking to take middle. So we'll keep our eyes on that once we get into the gun rounds. Right now it is just this Glock train following Alexi's $700 deagle. And they're baiting out all the U2. A bit of a classic approach. No one's saying it's the most exciting way to approach an eco round. It's not at all. But then again, 5 Glocks, there's not really a whole lot exciting you can do with that. I challenge you to find something exciting. Yeah, I just would never put it past people like Alexi and Blade to want to squeeze every single dollar of utility out of Team Spirit. And look exactly what they've done. Is one Molotov in the round, so maximum value, just minimal. بقیه بازیکن‌ها به سمت بام سایت بی. ماجیکس کنترل خوب.
نابود کرد بازیکن ناوی رو. ماجیکس تیم اسپریت موفق تو گرفتن امتیاز دوم. خلی خانم شبیه گوجی سر. And all rifles for Navi on the T side. Plenty of utility for Alexi to work with and make this map sing. You got to say, I mean, Ema, this is a map I feel like even at the beginning of Navi when he was really struggling to find a way to fit in, he still felt like he had all of his impact on Mirage. Yeah, and now that he's playing super well, now that he's got to his peak form, it's like what's he going to provide on Mirage for Navi? شیرو موری خودش استفاده میکنه در کنار دانک. Didn't quite find the connection and harassing towards the top mid box. So look at the resources they've just lumped into this. That's 2 incendiaries. HE, another clear of the smoke. They really want to disallow Alex to get this control. چقدر خطرناک بود اون بریکی که انجام شد سمت تاپ مید. زانتیکس دانک هر دو بازیکن اگریسیو. دانک آیا میاد جلوتر یا خیر؟ And that's super restrictive for the call that you want to make, right? When you all of a sudden are running out of utility, a couple smokes are left over in اگریسیو سمت وسط داره میاد که فضای بیشتری و در اختیار خودش قرار بده که برمیگرده عقب. رفرش میکنن. آن هم از راه رسیده. زانتیکس و دانک اگریسیو سمت وسط. ستاپ اکتیو تیم اسپریت. نیدی که پرتاب میشه سمت پیتس. دمیج خوبی هم میزنه این نید. شیرو موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک با اسنایپ. خطو باز کرده ایما. اون بر موفق تو شکار زانتیکس. شیرو و دانک روی استر زن ارزیکی هم خطا نگه داشتن. زیرخونه هم چک نشده. حالا چک میشه خالی میکنن اما سمت جانگل کار سختی میشه. دارن بازی کنن ناوی. خطا رو باز میکنن. جیل و واندرفول موفق ماجیک تنها تک به 4. صبر و حوصله بازیکن ناوی حالا جواب میده و این هم از رگ آخر. ناوی موفق تو گرفتن نخستین امتیاز. And then even then, Shiro gets back on the cross. He has one shot. He doesn't connect it, and it's a domino. It falls. And you know what happens to the rest of them. Damn, Halley straight in with a tactical timeout early. Ooh. Right? That couldn't have been a positive environment that he's watching his players playing as that scoreline is going, 11-3, 12-3. You know there's from early tactical timeout. Early right now and making sure that doesn't build too There was some of those B plays, right, into jail and bit on that B bomb side, and you got to be questioning, okay, that's got to be part of what Halley and Chopper cooked up together. So do you just feel absolutely schooled as the coach after map 1, knowing your approach has been denied, and now you're on the CT side, so you're having to defend, and okay, some donk frustrations. Yeah, very vocal. Maybe this is the reason for اسمم از تمام 10 تا کلمه گفت 5 تا بلد. بلد is pushing بلد. Take care of the start بلد. What are you doing بلد. I mean, it might have even been something as simple as like, look, if Ema gets if he takes mid, we have to نشون میده. یه رفرش کنی نشون میده. To address the fact that window was open during that set piece, during that execute from Navi. And they played the round so well. They denied the mid space. They had mid completely clear. They blocked the A ramp at the perfect timing. بالای اسموک شیرو روی اسنایپ در کنار MP9. All right, early challenge over towards the B bomb site. Bit jumps up. He hears it as well. Magic's in spot. So he's just jumping and Bit just places correct timing on one of the jumps. ماجیکس مجبور میشه است برگرده عقب. واندرفول موفق تو شکار دانک. Jumping into the site. پایده پایین پوزیشنش خیلی ریسکی و خطرناک هست. ماجیکس پشت بام سایت. بیت بالاخره نتیجه گرفت و صبر واسه جیل هم موفق توی فایت. 5-2 شیرو حتی نگه داشته. موفق هم هستن دو فر. اگه پیاپی بیت ترید رو انجام میده. چاپر تک به 3 باقی مونده 1 دقیقه زمان. از خط درستی رو نگه داشته بود. فکر کنم دیده بودش قبل از این. واندرفول موفق. Dude, if Bit and JL can do that to you at the B bomb site when you got 2 defenders in position, you're in some trouble. If they're going to be willing to just go challenge you now, I think part of it, maybe had to do with the weaponry and knowing they had such an advantage in terms of money, in terms of the economy. چی بیت دهن سرویس و نگاه چقدر صبر و حوصله داشت. باورم نمیشه. خیلی پوزیشنش ریسکی بود. Now you have to question, is that about the prep that they do with Blade and Alexi in the theory? Okay, they react as soon as that call comes through. Is Alexi making that call? Well, regardless, Navi responded immediately. Should be looking good to take the lead.
It is an interesting time, isn't it? We're not going to get ourselves a NAVI versus Vitality grand final. فول ایکو خواهر و مادر 5 تا یو اس بی tomorrow for a spot in the semis, and it does seem a little bit unreal to say. خوش که خوش. All those upsets in the group stage coming back down the stretch to really throw this bracket into chaos. That's the thing, right? These teams, when I asked them on the media day, I'm like, oh, yeah, no, you've got a crazy side of the bracket. And they're like, well, we have to beat everybody if we want to win. It's like, well, not everybody. باز هم من میگم این الکسی مخش کار میکنه میگید نه کجا رو انتخاب کردم من رفتن الان راندو بدن لفظ اومدیم جالی بدن ایما برک سنگین سمت تاپ مید بیت موفق جیل شات سنگینی که لند میشه توی سر و صورت چاپر جیل خط اسمو نگه داشته صبر و حوصله بازیکن ناوی باز هم جواب میده ایما جیل موفق تر نفر آخر رو هم اثبات کردن ایما میاد فرگ رو میدوزه و باز هم ناوی موفق تو گرفتن امتیاز It's one that will live on in Spirit's nightmares. This match may join it. راند ششم با راند بعدی تیم اسپریت 5 امپوریوان بدون اسنایپ. No Shiro AWP in play. Not the finances available for it. Do they continue this mid harassment? استفاده میکنه. خطو خیلی سریع رد کرده بیت موفق هم هست و گرفتن اوپنینگ فرانک خیلی سریع هم ترید انجام شد. اما جیل چقدر اومده جلو جیل خطو باز میکنه توی فایتش موفق نیست. الکسی بی ترید رو انجام میده. ایما خط شورت رو نگه داشت موفق. شیرو تغییر پوزیشن به سمت شورت میتونه کاستی بکنه بله موفق هم هست. تو ادامه کار باز هم شیرو دابل کیل برای این بازیکن واندرفول زیر فشار سنگین نمیتونه شات رد بکنه. شیرو کار تموم میکنه و باز هم تیم اسپریت موفق میشه امتیاز بگیره در برابر ناوی. Falling apart around him. Every single player from NAVI, every single lurk had impact. You can see the response from Spirit though with the action towards middle. They draw the bodies across, then the gap is taken towards A from NAVI. It's their round to lose, it feels like, for NAVI in this scenario. Not able to find that trade onto Shiro, and he just continues to find impact. So massive individual moment there for Spirit. To tie things up again. They have no idea. They're heavy mid. Even if they pair HyperX Extra Fight. بیت این بار موفق دانک سمت استرز مولی که پرتاب شده دانک مجبور میشه تغییر پوزیشن بده موفق هم هست تو ادامه کار بیت کارشو تموم میکنه. شیرو سمت سیتی فشار سنگین زانتیکس رو هم شکار میکنن 4-2 1 دقیقه و 25 ثانیه زمان الکسی میره برای پلنت C4 و حالا وزیر ارتباطات جوین میده به داخل بازی. چه میکنه وزیر ارتباطات؟ باریکلا نمیخوای واسه چی یعنی؟ Stairs. Yeah, but Bits already end of apps that quickly, which means that he's probably not walking much of it, right? They're swarming. That's the call. Now you have to wonder what this does to Team Spirit with the CT side. بابا ول کن دیگه. یاسر بود کی بود این جدیده؟ تو ول کن دیگه حالا. چطور ممکنه با 80 مگابیت پهنای با نمیتونیم استریم ببینیم؟ There's a lot of decisions that Team Spirit's going to have to make and do it in a tough environment because you don't have a whole lot of money. You've got the FAMAS, you've got the AWP. وظیفه کوچ چی آیجل چی؟ آیجل توی گیم لید میده. کوچ بیرون گیمه نمیتونه حرف بزنه. فقط تاکتیکال تایم اوتا کوچ میتونه حرف بزنه. would be a nice read for NAVI to go back to that control, but the crazy part is EMA can do it alone, right? He's without a doubt the best. درخواست دومین تاکتیکال تایم اوت برای تیم اسپریت سانتی نومین پاتری. سلام امیر هایدروژن خوش اومدید. بعد بشم محمد چطوری؟ Two timeouts used. ستار چی گفتم من؟ That doesn't explain the pressure that Team Spirit feel they're under. I don't know what does. The fact that the coach feels the need to take it this early on in the pace. I can't blame them just because of the pace that NAVI have thrown out. Right? Like Spirit were in this game, they won a couple of close rounds, and then NAVI just start running at them. I feel like you don't even get a chance to. نه پکت‌های راه پیدا کنم مسلماً در اختیار تو قرار میدم دوستان. We have this saved orb and a FAMAS. سلام سایل چطوری؟ یه بار دیگه اسمش هایپر ایکس اکسرفای
شیرو شاتو لنز میکنه الکسی بی 7 اچ پی میاد عقب‌تر از این خودش استفاده میکنه جواب داد عجب نیدی انداخت Somehow that nade does more damage. Hits both. نیده از استایپ بیشتر دمیج داد. الله گفت. Play on guard, wait for any over peaks, then you're going to have all the utility to really tighten the screws. Slow mid just knowing there's no util in this round to stop them. Those double smokes come out. آیتم ها پرتاب میشه. کنترل وسط در دستان ناوی. باز هم اسپریت ای دوباره اسپریت ای خیلی ریسکی این اسپریت ای اسما رو پرتاب میکنن ایما یه استپ اومده جلوتر دانک پوزیشن گیری خیلی خوب فرگو میزنه و فرار میکنه زانتیکس این فایت میتونه برنده باشه اما ایما موفق تر خطو باز میکنن به سمت تیکت بیت خیلی سریع میاد پایین چاپر این چک میشه یا نه پوزیشنش خیلی مهمه بیت چکش میکنه تو ادامه شیرو او مای گاد شیرو چه فرگیو میزنه فرگی دوم میتونه تکمه گرفتن راند باشه برای تیم اسپریت فرگی بسیار سنگین از شیرو حالا بیت تو موقع تک بدو قرار گرفته 20 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده و اینجا شیرو کارو تموم میکنه چه شاتایی زد شیرو ویل پلی اسم رب شهدای وسیقی اون نو اسکوپی که یا اول بس Yeah, I didn't see a scope. Like 10% or something. That was absolutely filthy from Shiro. 1, 2, 3. Oh, Jesus. It happened. There was a scope in play. Unbelievable. What a sequence. Yeah, if you're going to get, if Spirit's going to get back into this game, you need some of those individual. باز هم اگریسیو ایما این بار موفق خیلی سریع تایید انجام شد توسط دانک با یک بریک حرکات داره آغاز میشه موومنت به سمت بام سایت بی شیرو اینجا حضور داره ماجیکس موفق باز هم شیرو یه فرق دیگه برای این بازیکن چه شلاقی داره میزنه شیرو به ناوی یه تریپل کیل دیگه برای این اسنایپر روس اسنایپر چچنی Right? نه سیتینگ اگزیت پیدا نشد. One more time for the people in the back. 13 and 3. Surely Navi, yeah, go back to their defaulting. But if they're trying to play with this quickness and momentum, which they clearly are, right? That's been a common thing with a few of these rounds from Navi. It feels like they've been stalled down to this point. Not only is that reflected within the buys, but I think it should be reflected in the calling as well. و حالا تیم اسپریت ادوانتیج رو پس میگیره تو اسکوربورد از ناوی. AK-47 no utility either. So this pace, yeah, it's gonna come down to a crawl. Here in round 10. 2 more rounds after this to play with, and it's up to Alexi whether he wants to slow down the pace overall. سرعت بازی این بار کم میکنن بازیکنان ناوی دانک اگریسیو سمت وسط 3 بازیکن هم Waiting for any overextensions found across the map. It looks like there's the possibility for 3 poking their head out top mid. Sure, from window. Donk back turned, looking towards the underpass position. Taking their time about this. We saw similar scenes from Navi when it was just that eco. Alexi on the hero rifle. خیلی عجیبه که الکسی بی هیرویی که گرفته واقعا. Off angle over towards bench deals with them and easy as you like. Denied. No dramas. No yet. ایما کیچ یه نید آی Not only do a bit of damage slows them down. This one should just be a farm fest. As a crossfire setup. دانک چه خطی رو نگه داشته موفق هم هست تو ادامه کار شیرو فرگ بعدی از آن خودش میکنه الکسی بی جیل فرگ های پیاپی الکسی بی شاب دور از این رو نگاه میکنه جیل خط جنگل رو نگه داشته روی بام سایت میتونه M4 رو ریکاور بکنه ولی C4 خیلی ازش دوره و برای اینجا شیرو کار رو تمام میکنه باز هم شیرو فرگایی داره میزنه روشن اسنایپر تیم اسپریت. I need Shiro to work on his banter game a bit. Nah, it's like what Tactical Zantara was doing yesterday. You need a bit more. What do you like? میخوان جلوی شیرو رو بگیرن. چطوری اشکان هلو این تاکتیکال تایم بود بهتون قول میدم فقط برای شیرو گرفته شده. به قول معروف میخوان مومنتوم رو از دستش بگیرن. Look at me, Ricky. Got to give it some, you got to give it some real emotion to it as well. You got to make it sure it gets all the way across the stage. به صورت مستقیم محمد نه نمیشه. غیر مستقیم میشه.
با ولتت میری TF2 کی میخری TF2 کی رو به فروشگاه میفروشی 4-6 نتیجه بازی به سود اسپریت. راند 11 بازی با راند بعدی تیم ناوی بدون اسنایپ. 4 AK دانک اگریسیو سمت وسط. یک بریک خیلی ریسکی داره بازی میکنه دانک. مولی تاپ مید رو باز هم رفرش میکنن. زانتیکس شانس خوش رو امتحان میکنه. شیرو اگریسیو در کنار چاپر. ایت رو نگه داشتن. مومنتوم. چی شد؟ آها پذیر ارتباطات جوین دادی چی نشد. اصلا باورم نمیشه آجی که با این سطح از پهنای بان اینجوری میشه. ران داره تموم میشه. ای امان 3-2 ماجیکس و زانتیکس. بیت پوزیشنش خیلی مهمه. وای دهنت سرویس. فایتو گرفت. اینو فهمیدیم. بنازم به این کوالیتی. ایمار روی بام سایت بی تک به 3 ماجیکس. با سرعت زیادی هم داره از راه میرسه. ایما هنوز که سوینگ نکرده. ایما حالا خطو باز میکنه. موفق 6-5 اختلافی میرسونن به 1 امتیاز کنه ناوی. Still go B despite all those entries on A. They know they just feed into the chaos. So Spirit playing very heavy A in that round. Zontic's donk connector. That utility sequence right here in Con is so sick because they actually blow the smoke open like first before the flashbangs come in. And it's kind of like you have that one that barely open window of opportunity to spot your opponent and spam them down. But it worked perfectly. Yeah, you hear a nade land on smoke, you're going to peek it immediately, so of course the flash is effective. بریم برای راند آخر نیمه اول مپ دوم. ما رو به سرعت پرتاب میکنن. اکزیکیوت سنتی ای داره پیاده میشه اما به نظر میرسه که کامیت نیستن. نمیخوان بیان داخل. They might have a pretty good read on the economy too. They might be saying, let's get some counter utility out. Let's see if we can get these A players to dump their Molotovs and their smokes before we actually pull the trigger on the hit. I really like the Spirit actually having adjusted an inch here with those smokes over on A. There weren't any flashes or mollies to really sell that one, so Spirit don't come early into A. Shira's going to start to peel back. Underpass cleared for now. دوباره دارن میان برای execute. See where he goes later on. NAVI getting re-smoked as they pump another exec. Palace smokes. Yeah, Bit's going to have to come through that. مولیه ساندویچ میز شد. شیرو یه لحظه اومده بود که فرگی بگیره. چاپر روی بام سایت فشار سنگینی رو تحمل میکنه. خطو باز کرده دانک نمیتونه فرگو لنز بکنه. جیل به دنبال شیطنت کارشو تموم میکنن. 4-3 الکسی بی اکسپونت جالبی نداره باید بره برای پلنت C4. اجازه این کار هنوز بهش ندادن. شیرو چه میسه بعد موقعی 25 ثانیه زمان باقی مونده. فرگهای پیاپی دارن روتیت میکنن به سمت جانگل. ماجیکس باش به 1 هرچند 2-2 شد روند کار. حالا تک به 2 الکسی بی. آیا میتونه ایران رو کلاش بکنه برای ناوی یا خیر؟ خط جانگل رو کماکان نگه داشته الکسی بی. حالا یه لحظه سوینگ میکنه به سمت سیتی. هر دو بازیکن در کنار هم. ماجیکس لو اچ پی خطا رو باز میکنه. الکسی بی موفق نفر اول چه کار میکنه. حالا تک به تک نمیتونه شاتو لند بکنه. فقط یه گلوله نیاز داشت الکسی بی. چه ویف بعد موقعی داد. نایس تراس. میریم برای پیست تو راند دوم. 7-5 نتیجه تا به اینجای کار به سوی تیم اسپریت با 2 امتیاز اختلاف حرکت آغاز میکنن به سمت سایت A. نسبتا هم سریع بود بیت. کنم خط جامپه که اینقدر بالا گرفته خطشو. چاپر آماده برای پرتاب اسموک استرز و
جانگل آیتما پرتاب میشه. مالیه با سایت هم از راه رسید. دانک موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ خیلی سنگین و دقیق همین کار انجام میده. جیل سایدو انجام میده. ایما یه فرگ دیگه برای این بازی کن. جیل تو اسموک چه فرگایی داره میگیره تیم ناوی. دانک باید داره برای پلنت C4 چاپر در که او حضور داره. هنوز کار تموم نشده. یه فلش دیپ. هر دو بازیکن سمت سیتی خطا رو باز میکنن. دانک یه فرگ دیگه میزنه اما ناوی موفق هست تو گرفتن پیستول راند. سلام دکتر. I thought Emma got that second kill on the Palace player. That looked absolutely Valve گفت ممنوعه. Obviously not. JL چون stashing it away. چونش واقعا Oh, he did get this. Okay, never mind. He did get that Palace. It was JL doing everything else. Jesus. All right, well, bomb went down. Yeah, bomb does. دانک گفت کرده بعضیات آره کلیاتش آره. Not forcing. Yeah, no, just a couple deagles and a little bit of utility being picked up. So Donk's got a باند deagle. Shield's got one as 14 well. Okay. Donk dropped خرید خیلی ریز series long. تیم اسپریت 2 تا دیگل و یه P250 وارد کار کردن. دانک Lexi's not the one to چه overplay it. اگریسیو و وحشیانه داشت. Which could have forced Donk to commit. میومد جلو که چون ولو گفته بود حضور ولو میرسیدی. ولو قانون بذاره کسی نمیتونه بگه چرا گذاشته دوست داشته. علنا واقعا همین ولو دوست داشته ممنوع کرد. True, that would have killed him. It impacted him, so. سلام اچ چطوری؟ Spirit reset. اما ادامه راند روتیشن به سمت تاپ مید. جی ال خط تاپ مید رو نگه داشته. حتی باز میشه خود جی ال. دابل کیل تا به اینجای کار برای این بازیکن. واندرفول هم اونجا حضور داره. بیت هم از راه رسیده. کسو گذاشتن سمت وسط. فانتیکس یکی از سرکا رو بر میگردونه. شیرو باید دید یه فرق دیگه نصیبش میشه. خیر ایما اجازه ادامه کارو بهش نمیده. 7-7 نتیجه بازی برابر. Oh, here's our first glimpse. So what Spirit's going to bring to the table on the T side. AK's coming out in this third round. Chopper scratching his head looking for a plan. MP9 on Ema. Same with Alexi still. So Navi with a couple weaker weapons. والورانت هم نخه درگیر چیتر شده. اینو چی ریختن تو گیم؟ مبارک. I wonder if they wanted to use these MP9s on the offense. Doesn't look like it. Alexi, ooh, missed window smoke. That is ugly. You hate to see that. You hate to see that. Put the money in the jar. جیل از مالی خودش استفاده میکنه. واندرفول هم توی ویندو هست. میرن برای بریک. سورپرایز میشن بازیکن اسپریت. دو فرگ پیاپی برای بازیکن ناوی بدون خوردن دمیج. ادوانتج در دستان این تیم. مالی رو پرتاب میکنه. سعی داره بیاد بالا. ماجیکس فکر کنم ایما این صدا رو گرفته باشه که ماجیکس سوخته، اما توی فایتش موفق هم هست. ایما کماکان خط خودش رو نگه داشته. زانتیکس در مقابلش قرار داره. چرا سرشو برگردون من نمیدونم. 3-3 شد حالا روند کار. اسپریت دوباره امیدها براش زنده شده. جیل چه تایمینگی. 2 نفر خطشو رد کردن. کاملا تایمینگ بیس. جیل بالاخره موفق میشه شاتو لند بکنه. واندرفول هم موفق. ماجیکس حالا شارژ میکنه به سمت سیتی. الکسی بی اونجا حضور داره. ناوی موفق هست توی گرفتن امتیاز. بایراند رو گرفتن از بازیکنان تیم اسپریت. An awkward A attack where Spirit clear the right positions. You wonder if you're Navi, and I'm sure we can ask them on the couch after as part of the winning interview if they do follow through. And I don't want to jinx it, but you look at the way that the bracket's shaped up. Surely you're assuming it's Spirit that you're facing within this quarterfinal game, considering the opponents that came before. Yeah, and they had that week off, right? So you had a week to dive into things. ناوی امتیاز 8 و ادوانتج توی اسکوربورد برای این تیم. Definitely have brought their A game today, Navi. Just for the record, it was Furia and then Team Imperial Esprit, for the Pistolar Spirit Murboy. matches throughout the segment of the bracket where they find themselves.
But it was the T side of Dust too that was pretty miserable for Spirit. Just that's roll, grouped up, getting absolutely mopped up. کم کردن بازیکنان تیم پخش هم شدن توی مپ. Seeing that if you want to go back for just a second, seeing them get 2 good gun rounds off late catwalk executes on Dust 2 and then spend the rest of the half trying to hit the B-bomb site. It was just strange. And hit being a complimentary word, because walking 3 out tunnels every round with no door smoke, to me, it isn't a hit. Well, they have a little something to work with. Now, next round, if you کمتر از 60 ثانیه زمان حرکت به سمت بام سایده. شیرو آماده است برای پرتاب اسموک. And let's hope they are aware. Now, setting up the U2, a couple of smokes, a couple of flashes, and a molly to work with. Zontix likely to throw this over towards Dark. It could be dangerous. The question is going to be bit inside the bomb site. Now he's a fantastic anchor of this A bomb site, but depending on how these smokes land and how EMA decides to play, دوباره دارن آماده میشن برای شروع حمله خودشون. 30 ثانیه زمان فول حرکت خواهیم داشت به سمت بام سایده. حالا ایتما رو پرتاب میکنن. بیت روی بام سایت. ایما سعی داره اذیت بکنه. بیت پوزیشنش بسیار مهم و حیاتی. حالا خطو باز میکنه. بیشتر از یک فرگ نصیبش نمیشه. حرکت آغاز میکنن به سمت بام سایت. بازیکن اسپریت سعی داره تو اسمو کارسازی بکنه. آندرفول از راه رسیده سمت سیتی ناموفق. ماجیک ستارشو تموم میکنه. الکسی بی حضور داره تو ادامه کار. باید دیدایا میتونه کارسازی بکنه. نفر اول رو اسپات کرده. همه بازیکن‌ها واید میکنن سمت سیتی و حالا جیل تو مات تک به 3 قرار گرفته. تیم اسپریت استراتژیش تا به اینجا که کاملا جواب داد. جیل کار سختی رو به شروع داره. تک به 3 بسیار سختیه. نفر اولش کار میکنه. جیل تقریبا به سمت نه کنسل میکنه و تیم اسپریت موفق خواهد بود تو گرفتن امتیاز 8م. پوزیشن بیتس خیلی مهم بود. All right, well, that could be the fire starter for Team Spirit to get back into action. Sure, they do it with the Tag 9s as a pounce. They get that opening kill. Donk able to find some impact. But maybe the confidence, right? Because it's the individuals that felt like they were lacking a little bit, especially in that first half. It was just the Shiro show. So he will need some support in this. Speaking of Shiro, he has yet to get a kill within the second half of play. Now the AWP ناوی تو ریتیکش عجله کردین را. خیلی عجله کرد. Tactical timeout called for NAVI. I think it's really hard in today's game for an offer on the T side of Mirage to carry you through a half. خیلی عجله کرد ناوی. سمت سیتی تقریبا همشون تک به تک وارد فایت شدن. تک به تک میرفتن. 2 نفر با همدیگه پیک میکردن همه رو کشته بودن. تک به تک رفتن. اسپریت هم 2 تا 3 تا 2 تا 3 تا وایسادن کنار هم همه رو کشتن. نمیشه بزنی وقتی 3 تا بازیکن کنار هم دیگه. Even game right now. NAVI, a near unblemished track record on Mirage with only a loss of vitality in that Cologne. راند 17 8-8 نتیجه بازی برابر. Track record against NAVI. That might be JL changing today. aggressive. I don't know. I feel like the winds are changing, Jason. Break هم You feel them coming back? You think they got a little swagger beneath them? اسمو که تاپ مید رو واندرفول رو اسنایپ. Extremely important. یک بریک باز هم از چی به همراه نداره. واندرفول کنسل میکنه خط رو. دوباره میاد برای رینگیج. ادامه کار. آیتما رو پرتاب میکنن. واندرفول هم فرار میکنه از اون اسپات. وسط رو تقدیم میکنن به تیم اسپریت. بیت اگریسیو خط پرتون نگه داشته. خط راستفایر JL موفق توی فایت. شات بعدی هم لند میکنه. JL دابل کیل برای این بازیکن تو ادامه کار. JL تریپل کیل. J Legend. How do you play against that? He is in insane form. The clutch in the last map, but they're just locking him down. به 5 شد روند راند. It was a whiplash shot into the verse onto Zontix. Dude, he just goads Donk into that fight with the Molotov and he just wallbangs the wood the whole time. Like, he is in Molly. He is going to die. He will not escape this. And Spirit, این دیگه چه دروغی all بود. they can hope for right now, saving in a 2v5.
همه شاتاش وکی بود لعنتی. اولیه فیلیک شات عجیب غریب، دومی والبنگ عجیب غریب، سومی اسموک منگ عجیب، خودش هم داره میخنده. چهارمی هم یه تیر زد بهش. But this is what NAVI have become, or hopefully have become, is this team where maybe Bit has a massive performance, maybe Joe has a massive performance, maybe Emma has a massive performance. That's before we even get to the awkward wonderful, who, you know, sometimes is missing a few shots for sure. امینو مرسی از حساب جیر طلا فدا بشم به سیندی کلاب خوش اومدی. هلو چطوری؟ چطوری پسر؟ چه خبر؟ خوش اومدی. تاکتیکال تایمو چی؟ It's like his lips are moving. He's just like, what just happened? How did that even occur? This is the last tactical timeout of Spirit. No more breathers, no more moments of respite for Hallie to issue some wise words. اصلا and again, Shiro yet to get a kill. باور نکردنی بود یه لحظه شات هایی که رد و بدل شد جدی. I don't think Chopper's had a kill in the second half either. I mean, even you're not calling him out, but Shiro was the only reason they're even alive after the first half. He saved them. I think we countered it during the break. 9-8 میریم راند 18 هم. would have been a disaster Shiro. for Spirit if it weren't for Shiro. Now that you're missing that production on the T side, who do you turn to? Who's going to step up and fill that void? میکنن. ایما اگریسیو خودشو رسونده به کت واک. واندرفول شاتو لند کرد اما لگ شات. چاپر موفق دو فرق پیاپی برای تیم اسپریت. ایتس ویمون مرسی برای سابسکرایب قربونت برم. خوش اومدی به سیندیکیت مشتی ارادت. متشکرم مرسی. جیل سمت تیکت البته از دست داده ناوی. It's a great day in the office for JL. Sometimes he's having two good days, two good games. He's in the right place, boys. Oh dear, how many? And their NAVI is just starting this, so they keep things spread in case Team Spirit try and stress test the map. And now they're all grouping up towards this A bomb site, which is the perfect call. On the balcony. Oh, this is such a terrifying gamble. I take back the excuses because all three باز میکنه بیت موفق دابل کیل برای این بازیکن. سعی داره خط رو رد بکنه. دانک اونجا حضور داره. جیل رو مجبور میکنن پوزیشنش رو عوض کنه. جیل فایت اما اینجاش کاستی فور هم در اصل بازیکن هست. حتی استیز رو نگه داشته. الکسی بی دانک جو حضور داره. جیل آره بازیکن ها نداره. چاپر اومده جلو. چاپر سعی داره سورپرایز بکنه توی فایت. موفق خود چاپر تو ادامه کار. جیل زیر فشار سنگین و تیم اسپریت موفق تو گرفتن امتیاز. چاپر باهوش بازی کرد. چاپر خیلی باهوش بازی کرد. I mean, Navi had that round. I think that's the face you see on JL. In that 2-on-2, neither of them decided to be the aggressor. Neither of them made the move. Neither of them coordinated the play to peak. They really thought it was a one-man luck in middle, and they were waiting for the other player. الکسی داداش چیکار میکنی؟ ول کن ول. I don't know, but the frustration shouldn't be spilling over too much. This is a round that they He really didn't think there were two. It's too late. They got locked in the Tetris. مجبور سیو بکنه. M4 هیرو رایفل داریم بازم. M4 در دستانه. جیل موفق هم هستن. دو فرق پیاپی برای ناوی. الکسی بی با دوالیز فرایز چاپر حالا از سمت کانکتور داره میاد جلو. خطشو نگه داشتن خیلی راحت. نفر اول رو شکار میکنه تو ادامه کار. ایما موفق هست توی ترید. شیرو و ماجیک 2 به 4. آمار نفر بعدی رو دارن بازیکن ناوی. آمار دو بازیکن ندارن. آمار یه بازیکن دارن. مطمئن نیستن که پلیر دوم هم اینجا حضور داشته باشه. شیرو ماجیکس کارشون سخته ولی غیر ممکن نیست. با سرعت کم اسنیکی بیکی آهسته آهسته دارن میان جلو. ایما خط نگه. چرا خط آفنگل گرفته ایما؟ آفنگل داره نه؟
کنترل خوبی داره بیت. یه جیگل سعی دارن یه میس بگیرن. شیرو کماکان داره با صبر و حوصله بازی میکنه. 30 ثانیه زمان. اسموک جانگل پرتاب شده. اسموک جالبی نیست، مجبور میشن اسموک دوم رو هم خرج بکنن. فرکای پیاپی ایما. شیرو داشت زمین و زمانو میزد. یا اول فصل یا اول فصل. شهاب مرسی جیگر واسه دونت. قربونت برم، متشکر، ممنونم. ما تو کلت. مرسی. فرید چطوری؟ سلام، خوبی؟ خوش اومدی. چی لحظه واندرفول داشت با پدش جدا چیکار میکرد؟ سوال قشنگی. They're in trouble. All series, they've looked just defeated. It feels like every round for them feels so difficult. So hard to win. Yeah. Like you're not getting any easy ones. You're not just calling a tactic and it works and then the round's done. How's the headline read from Zontix with HRTV a couple days ago, Hugo? It's easy for us to play against better teams because we're used to outthinking people. Being outthunked right now, I think. Outfragged as well. I mean, دانک یه فرگ میخواد اینجا. دانک کی بهتر از الکسی بی؟ یه شات دیگه الکسی بی. You know NAVI won this game more than any other game because they've never won it. 3 BO3s and a BO5 all lost to Spirit this year alone. ناوی همه بازیاشو جلو اسپریت باخته. Can they do it again? That would be crazy. It's a tough ask. A B-pop, Jason. عالی هم تو چطوری؟ قربونت. چه عجب عالی. چطور؟ تو باز کدوم طرف در اومده؟ امیر چطوری؟ خوش اومدی. الکسی کماکان. این نید بعدی نبود. جی ال دمجی هم زد به نفر بعدی. موفق سرید انجام میشه توسط دانک. الکسی بی خط نگه داشته، اومده روی بام سایت. شیرو نتونه شاتا رو لنز بکنه. آوار ماجیکس رو هم دورن اومده بود که بنچیه رو شکار بکنه، هم موفق نبود. همه بازیاشون ناوی به اسپریت باخته. But Donk definitely not. Do you think that's just a misbuy in the previous round, spending a little too much money? I think if you Donk, you feel like you're getting a kill every round. So probably, you know, revive capsule you can justify it by getting away with a little something. And well, he did get a kill, so just needed to make it too. But this is hollow for Team Spirit. T-side pretty miserable in back-to-back maps. I mean, I'm pretty sure Donk has like the highest KPR of all time. Obviously, we're in ML13 now, so it's very different game to how it used to be. But his KPR is like only matched by. راند 21 الکسی بی از آیتم خودش استفاده میکنه. تنهاست روی بام ساین. جای خیلی فاصلش. That's the thing though. We have to credit him for the first half of Team Spirit. زیاده با هم تیمیش. اسموک پرتاب بکنه. ماجیکس پشت اسموک. The one making the difference on the AWP or the rifle. ریسک نمیکنه بیاد داخل. چاپر هم سمت وسط داره بازی میکنه و شیرو از تیسپان میره برای پرتاب اسموک. in their face, and right now Spirit are going to attempt to do that with a bit of a contact B. Magix is moving up. الکسی بی کماکان روی بام سایت. Spirit is still making this look like a default, but they are getting closer to catwalk for this خواهیم داشت. چاپر خط رو رد کرده. این میتونه خطرناک باشه برای ناوی. آمار چاپر رو ندارن. اون میتونه تکمیل بکنه اسپلیت بی رو. جی ال نگه داشته. الکسی بی مجبور میشه پوزیشنش رو عوض کنه. واندرفول موفق. جی ال یه فرگ دیگه برای بازیکن الکسی به عزا میرسه برای کمک تو ادامه کار. جی ال فرگ دیگه. واندرفول کار تموم میکنه. ناوی موفق سو گرفتن امتیاز 12 و match point. They can't get any space. They can't get any room. Team Spirit are done like a dog's dinner right now. Buy in. Try as you might. This one is over. Yeah, it doesn't feel good. I like that saying. آقا من نمیدونستم اصلا، یعنی حواسم نبود که ناوی همه بازیاشو مثل این که تا الان به تیم اسپریت باخته بوده ها. تو میجر هم باخت یا برد.
حتی نه همه بازیش کن بازی 2024 اینجوری بوده. حتی باز او بیت چه دو تیر در روی سنتی لند کرد ایما. فشار بسیار سنگین ایما یک برای دیگه زد. واندفور از راه رسیده نفر آخر دانک کارشو تموم میکنه. JL ناوی موفق توی شکست دادن اسپریت. وای بنازم باریکلا بابا باریکلا. ناوی فنا پرچما بالا بابا پرچما بالا ای بابا.